من زهرا مطلبی هستم. عنوان مجموعه پایان نامه من طوطی‌های خودآموخته نام دارد که در تیر ماه سال 1403 به راهنمایی استادم آقای مهدی مقیم نژاد ارائه شد. از همان ابتدا که کار عکاسی را آغاز کردم، رویارویی با دوربین و اجراگری عکاسانه برای من دغدغه شد و مرا به سمت و سوی سوژه‌های انسانی کشاند. مسیر پر از سوالات تکراری اما در عین حال بی جواب بود. چه کسی روبروی چشمی من قرار بگیرد؟ چه کند؟ و چگونه و به چه منظوری ثبت شود؟ در ابتدا گمان می کردم سوژه های عکاسیم باید دارای خصلتی غریب، خیره کننده و بحث برانگیز باشند تا وجودشان در عکس ها حرفی برای گفتن داشته باشد. بنابراین راه آربوس و بروسکیلدن را برای پیدا کردن سوژه پیش گرفتم و راهی خیابان شدم. دلقک ها، افراد تراجنسیتی، دختران نوجوان و هر آن کس را که در اون نوعی تمایز می دیدم در مقابل دوربین خود قرار می دادم و از آنها می خواستم ژست بگیرند و نوعی نمایش را به من ارائه دهند. پس از خیابان به سراغ نزدیکانم رفتم و حاصلش شد چند هزار عکس از مادرم در شمایل نمایشی گوناگون. در این مجموعه روند اجراگری را کمی متفاوت تر پیش گرفتم. از افرادی که سودای بازیگری یا رقصندگی را در سر می پرورانند اما هیچگاه فرصت اجرای زنده برایشان فراهم نشده بود، خواستم با میل به عکس شدن در مواجهه با من و دوربین اجرای بدنمند داشته باشند و خود را همان گونه که همواره خیال می‌ورزیدند روی صحنه تجسم و مرئی کنند. در نهایت در یک فضای استودیویی اجراگران پرفورمنسی لحظه محور را برای نگاه خصوصی دوربین و چشمان من عکاس که برایشان جایگزین چشمان خیره تماشاچیان بود اجرا کردند و تمام حرکات و ژست ها به گونه‌ای خود ساخته و متکی به لحظه در موقعیت عکاسانه رقم خورد. طوطی ها استعاره‌ای از رقصندگان و بازیگران مبتدی‌اند که با تکرار ژست های خود برای عکس شدن دست به اجراگری می‌زنند. همانطور که در بخش پژوهشی هم نیز مطرح شده است، آنچه که اجراگری را در تمامی ابعاد تاریخمند، اجتماعی و تثبیت می کند، تکرار مؤلفه های رفتاری در برهه های زمانی است، چرا که هر مضمونی که قابلیت تکرار شوندگی داشته باشد می تواند اجراگرایانه شود. حتی اگر اجراگر بخواهد زنی آشفته و گم شده میان پارچه ها و پرده ها باشد، مجری نوعی آیین ژست‌بار و تکراری است که در لحظه می سازد و به آن وفادار می ماند. اجراگران این مجموعه همچون طوطی ها که با تکرار پیاپی شنیده هایشان به بیان و اجرا می رسند به تکرار متکی‌اند، با این تفاوت که رفتارهای تکراری آنها خود ساخته و طبق تصمیمات لحظه‌ایشان است. در حقیقت آنها طوطیوارانه خود را از خود تقلید می کنند و به اجرا در می آورند. با به بازی گرفتن بدن به همراه برونریزی تخیل‌های بازیگوشانه و ژست محور که توامان است با میل نمایشگری. در ادامه نیز به مجسمه‌های پرتنش، طغیانگر و ملال‌آور بدل می‌شوند و ماهیت توامان سوژگی و ابژگی را به دوش می‌کشند. در این میان است که جسم اجراگر خود را نوعی سوژه برخوردار از تجربه زیسته می‌پندارد و در تلاش است تا به واسطه حضور خود در مقابل دوربین در فضای ایزوله و نمایشی ساحت نمادینی را برای معناسازی چالش‌های انسانی خود مهیا کند. در این پروژه تلاش بر آن بود که موقعیت و شرایطی ایجاد شود که اجراگران در هر نوبت عکاسی چندین ساعته کنجکاو و جسورانه آزمون و خطاهای متعدد فرامکتبی و کمی جاه طلبانه و گاهی پیشبینی ناپذیر را در روند حضور خود دنبال کنند. بدین ترتیب بازیگران با علم به عدم نمایش مستقیم چهرهشان بر اساس تخیلی که برای تصویر شدن از خود داشتند، ژست و حرکتی مشابه و بداهه را سرهم و مدیریت کردند. همان گونه که در بخش‌های پیشین نیز بیان شد، ژست و حرکت اجرایی بدن
عهدهدار نظام و نشانه‌های اشاره‌ای از بازنمود چند سویه کنش فیزیکی اجراگر است که وجوه استعاری را تعمیم می‌دهد. اعمال تکرار شونده در قاب‌ها نیز درباره ذات اجراگری این مجریان است. در واقع آنچه درون بازیگر هست و هر آنچه که نمیتواند باشد در قالب جست اجراگری حلول می‌کند که با مهم برشمردن خرده روایات ساختگی، تصویری در قلمرو زنانگی و نمایش نوعی تنانگی را می‌نمایاند. گزاره: میگویم بیا و یک اتفاق باش، از آن دیدنی هایش، اما اینکه باید چگونه دیده شود ناگفته میماند. تنها یک قاعده وجود دارد: خودت را پنهان کن. حالا مبهوت و منتظر با پرتاب نورهای پرتنش و به هر چرخش عکس می شود. قایم شده است، اما در عطف صحنه جا می ماند. با آشفتگی مجری و وفادار به آینی ژستوار و تکراری است که در لحظه می سازد. برهنگی انکار می شود، اما اسباب بازی بدن است. هرج و مرج ژست ها با پوشش های ساختگی در نمایشی از تنانگی و او که منزجر است. در خانه مانده است و خود را از دیده شدن دور نگه داشته، اما سر به او زل زدند. مجسمه پرتنش و ملال‌آوری که باید برای اجرای اندامبار خود موقعیت ایزوله و نمایشی را تاب آورد. آنچه می‌بینید سیری بازیگوشانه و ناتمام از تمرین‌های اجرا برای عکس شدن و تداعی کننده رفتاری توتی‌وار است که خود را از خود تقلید و اجرا می‌کند. دست آخر اجراگری بداهه و ژست‌های آگاهانه و توامان میل نمایشگری است که به مرور اساس مأموریت توتی‌های آشفته و خودمختار را نشانمان می‌دهد. توتی‌های خودآموخته برای من نوعی کاوش استعاری و بصری است درباره بدن زنانه‌ای که میان میل به دیده شدن و نیاز به حریم خصوصی دچار کشمکش است. اجراگر در طول ساعت اجرای خود به شکلی اغراق‌آمیز درگیر حرکات بداهه و ژست‌های ناپایدار می شود. با بدنی که باید مخفی بماند، اما مدام در قاب دوربین گرفتار است. ژست‌های خودجوش، پوشش‌های مصنوعی و پنهان کردن چهره، فضای تنش آمیز میان انزوا و نمایش را به تصویر می‌کشد. فضایی که در آن بدن به واسطه‌ای برای اجرا، مقاومت و هویتی چند لایه تبدیل می‌شود. این اجرا که از رفتار تقلیدی توتی‌ها الهام گرفته شده است، آگاهی و تکرار را در خود دارد و در عین حال بداهه پردازی می‌کند. اساس این مجموعه از دغدغه نمایش اجراگری انحصاری برای دوربین عکاسی و تعریف سیال اجراگری از منظر جودیت باتلر شکل گرفت و همچنان ادامه خواهد داشت.